برادران و خواهران اسلامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خدمت تمام خواهران و برادران اسلامی، درس امروزی خود را آغاز میکنیم از فقره با از تمرین چهارم است ان شاء الله تعالی. اشر الى الاسماء التاليه، اشاره میکنیم به طرف اسمایی که در تحت میآید به اسم اشاره للقریب و اسم اشاره للقریب. هذا، هذه، هؤلاء. هذا مذکر است برای مذکر و هذه برای مؤنث، هؤلاء برای جمع. هذا اخي، هذه اختي، هؤلاء رجال، هؤلاء مدرسون، هؤلاء طالبات، هذه امي، هذا ابي، هذه طالبة، هؤلاء طبيبات، هؤلاء تجار. اینها است در اینجا اسم اشاره قریب و برای مؤنث مؤنث، برای مذکر مذکر، برای جمع جمع استعمال کردیم. این تمرین حل شد. تمرین پنجم را از صفحه بعدی میریم حل میکنیم. ضعف الاماکن الخالیه، در جاهای خالی بمعنی نگاه من الجمل الآتیه ضمیر مناسبا، در جمله که در تحمیه مناسب به همون جمله ضمیر هو، هي، هم، هن. به هر جمله که مناسب آنها کدام ضمیری که درخواست میکنه در اینها میزنیم ما شما. من هذا الرجل؟ هو مدرسنا. این شخص کیست؟ او استاد ما است. این الطالبات؟ هم في الفصل. هن في الفصل، هن چون که مؤنث تک ما شما هن میارید مؤنث. من هؤلاء الفتية؟ هم أبناء المدرس، جمع. أين الطالبة الجديدة؟ شاگرده های نو کجاست؟ هن في المكتبة. من هؤلاء الناس؟ هم حجاج من الهند. أين الطبيبات؟ هن في مستشفى الولادة. من هذا الولد الذي خرج من بيتك؟ اون بچه کی است که خارج شد از خانه تو؟ هذا هو ابن اخي، هو میاریم. من اين هؤلاء الضيوف؟ این مهمان از کجاست؟ هو یا هم من الرياض، هم من الرياض. من أين هؤلاء الممرضات؟ إن نرسها از کجا است؟ هن من الفلبين. من هذه الفتاة؟ این نوجوانها کی است؟ هن بنت المدرسة. هن جمع میاریم چون که مؤنث است، از این خاطر. تمرین بعدی هاتي جمع الأسماء الآتية. إن جملة إذا تحمي عربك اسم اشتراك جمع بيرن، مفرد جمع بيرن. أخت جمع أخوات، بنت جمع بنات، مسلمة جمع مسلمات، طبيبة جمع طبيبات، طبيب جمع أطباء، زوج جمع أزواج، زوجة جمع زوجات، فتاة جمع فتيات يا فتيات، كبير جمع كبيرات، طويل جمع طوالة، جديد جمع جدد، أخ جمع إخوة، وكبير جمع كبار، وجديد جمع جدود. این هست که کلامش که مؤنث تا با او ترتیب أخ جمع إخوة یا مذکر است، کبیر مذکر است، جمع کبار، جدید همچنان مجموعه جمع اینها جدد میآید. جمع اینها بود که حل کردیم. صفحه بعدی را هم مشاهده میکنیم. اسمای که میآید اینها را هم حل میکنیم. اسماء الاشاره للقریب، اسماء اشاره برای قریب. هذا طالب، این شاگرد است. هؤلاء طلاب، اینها جمع است، اینها شاگرد است. هذه قریب مؤنث است، طالبات این شاگرد است. هؤلاء طالبات، اینها شاگرد است که برای جمع. الكلمات الجديدة، كلمة هاي كالنوع الجديد از خواندیم. الزوج شوهر، ازواج جمع ازواج. المرأة جمع نساء، مرد جمع نساء، زن جمع نساء.
المرأة بدون امرأة. المرأة بدون امرأة. المرأة جمع امرأة. زين قريب جمع أقرب. إن درس ما وش متكمل شد درسي بعدي را درسي فقري جيم را إن شاء الله درسي بعدي.